با سلام خدمت شما دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در مسافرخانه صور بسیار اتفاق می افتاد که من شبها از کاخ سلطنتی خارج می شدم، ولی هیچ وقت تنها به شهر نمی رفتم و پیوسته یا با کلئوپاترا بودم یا اینکه با چند نفر از کنیزان و غلامان راه شهر را پیش می گرفتیم. اما در آن شب به تنهایی از کاخ سلطنتی بیرون رفتم و چون نمیدانستم خیابان ارسطو کجاست، از رهگذران سراغ آنجا را می گرفتم. بعضی از مردها پس از اینکه نشانی خیابان ارسطو را به من پیشنهاد کردند که مرا به آن خیابان برسانند، لیکن من از آنها می ترسیدم و می گفتم که احتیاج به همراهی آنها ندارم. چون خیابان‌های اسکندریه در شب روشن است، از تاریکی هم نمی ترسیدم و با سرعت گام برمی داشتم. آنقدر رفتم تا در پاها احساس خستگی کردم و برای رفع خستگی کنار خیابان نشستم و یکی از افراد گزمه که از مقابل من عبور می کرد مرا دید و پرسید: دختر اینجا چه می کنی؟ گفتم می خواهم به خیابان ارسطو بروم و چون خیلی خسته شدم اینجا نشستم تا خستگیم رفع شود. او گفت در خیابان ارسطو چه کار داری؟ گفتم مسافری آمده و در آن خیابان منزل کرده که خویشاوند من است و من می روم او را ببینم. آن مرد گفت اگر برخیزی و به راه بیفتی بعد از 200 قدم به خیابان ارسطو خواهی رسید و آیا آن چراغ را که وسط خیابان قرار گرفته است می بینی؟ گفتم بلی. او گفت آن چراغ وسط چهارراهی است که خیابان ارسطو از آن می گذرد. این حرف به من نیرو بخشید و برخاستم و با سرعت قدم برداشتم تا به چهارراه رسیدم. و چون نمیدانستم که مسافرخانه در کجای آن خیابان واقع شده، باز مراجعه نمودم و آنقدر رفتم تا اینکه به مسافرخانه رسیدم. مسافرخانه دری کوچک داشت و وقتی من وارد آن شدم مدخل آن نیمه تاریک بود. مردی که دانستم مصری نیست و خارجی می باشد پرسید دختر چه کار داری؟ گفتم من آمدم تا مردی رو که در این مسافرخانه سکونت دارد ببینم. پرسید آن مرد کیست؟ جواب دادم اسم او کال است. آن مرد که معلوم بود صاحب آن مسافرخانه می باشد سوال کرد آیا می خواهی اکنون او را ببینی؟ گفتم بلی، زیرا راه من خیلی دور است و موقع دیگر نمی توانم اینجا بیایم. صاحب مسافرخانه گفت که کال خوابیده و اگر تو مراجعت کنی و فردا صبح بیایی وی از خواب بیدار خواهد شد و تو او را خواهی دید. گفتم هنوز مدتی از شب نمی گذرد و اکنون موقع خواب نیست. مسافرخانه اظهار کرد افراد عادی در این موقع نمی خوابند، ولی مردی که در سیرک با شیرها مبارزه می کند طوری خسته می شود که احتیاج دارد زودتر بخوابد. گفتم شاید نخوابیده باشد و من بتوانم او را ببینم. صاحبخانه گفت او خوابیده است و در این قسمت تردیدی ندارم. گفتم او یکی از خویشاوندان من است و اگر بداند من اینجا آمدم تا او را ببینم از خواب بیدار می شود. صاحبخانه خندید و گفت بلی، اما چون خوابیده نمی تواند بفهمد که تو اینجا آمده ای تا بیدار شود. گفتم آیا نمی توانی او را بیدار کنی؟ صاحب مسافرخانه گفت این کار از من ساخته نیست، زیرا جرأت این کار را ندارم. گفتم تو اتاق او را به من نشان بده، من خود وارد اتاقش خواهم شد و او را بیدار خواهم کرد. مدیر مسافرخانه گفت بسیار خوب و من موافقت میکنم که تو چون خویشاوندان کال هستی به اتاقش بروی، ولی اگر بعد از اینکه وی از خواب بیدار شد و خشمگین گردید تو خود مسئول خشم او خواهی بود. گفتم کار اگر هم خشمگین شود میتواند بعد از اینکه من او را دیدم بخوابد و پس از خوابیدن خشم خود را فراموش خواهد کرد. مدیر مسافرخانه گفت با من بیا. من به اتفاق مدیر مسافرخانه به راه افتادم. آن مرد مرا از پله‌ها بالا برد و از یک راهروی طولانی گذرانید. در انتهای راهرو اتاقی را که در آن بسته بود به من نشان داد و گفت این اتاق کال است. در این وقت مدیر مسافرخانه مراجعت کرد و مرا تنها گذاشت. تا آن شب اتفاق نیفتاده بود که من وارد اتاق یک مرد شوم و می ترسیدم درب اتاق را بگشایم. عاقبت به خود جرأت دادم و آهسته درب اتاق را گشودم و بعد از ورود همچنان آهسته در را بستم. یک چراغ کم نور که روی میز کنار بستر نهاده بودند آن اتاق را روشن می کرد و نور چراغ به قدری کم بود که من بدبن در آن اتاق هیچ ندیدم. پس از اینکه چشمهایم به تاریکی مانوس شد مشاهده کردم شخصی روی تخت دراز کشیده.
با نوک پا آهسته به اون نزدیک شدم که صورتش را ببینم، اما چون اتاق تاریک بود نمیتوانستم صورتش را به خوبی مشاهده نمایم و یک شبح مبهم از قیافه مردی که خوابیده است به نظر من میرسید. دانستم برای اینکه صورت او را ببینم باید نور چراغ را زیادتر کنم و بر روشنایی آن افزودم و صورت برنده مسابقه عرابه دوانی آشکار گردید. لب‌های کار در موقع خواب نیمه باز بود و دندان‌های سفید او دیده می‌شد. هنگام روز چون من او را از دور دیده بودم نمی‌توانستم به جزئیات قیافه آن جوان پی ببرم، ولی در حال خواب می‌توانستم به خوبی کار را ببینم. راننده عرابه که در آن روز مسابقه را برده بود زیباتر از آن به نظر می‌رسید که من تصور می‌کردم و ابروهای کمانی زیبا و پیشانی بلند داشت. چون چشمانش بسته بود نمی‌توانستم رنگ چشم‌های او را مشاهده کنم، ولی مژگان بلندش نشان می‌داد که چشم‌های کارل هم مثل سایر اعضای بدن او زیبا می‌باشد. همانطور که هنگام روز دیده بودم چهره آن جوان سفید بود و نشان می‌داد که اهل مصر نیست، برای اینکه سکنه مصر دارای چهره‌های گندمگون تیره هستند. سفیدی چهره و تناسب اندام و قشنگی لب‌ها و بینی آن جوان نشان می‌داد که از نژاد یونانی است، ولی قوس زیبای دو ابروی او نشانه‌ای از نژاد سریانی‌ها یا ایرانی بود و موی سیاه کال هم بر این فرض را تایید می‌کرد. وقتی از نزدیک زیبایی آن جوان را دیدم خیلی اندوهگین شدم، زیرا خود را در مقابل وی کوچک یافتم. من مصری هستم و اگرچه زشت نمی باشم اما زیبایی من زیبایی مصری است و همه می دانند که مصری ها هر چقدر زیبا باشند از حیث قشنگی به یونانیان و سرنیان و ایرانیان نمی رسند. من در قلب خود نسبت به آن جوان احساس محبت و تمایل زیاد می کردم، اما پیش بینی می نمودم وقتی که او مرا می بیند نسبت به من محبت و تمایل پیدا نخواهد کرد، زیرا مشاهده می نماید که زشت می باشم. طوری از این فکر اندوهگین شدم که به گریه درآمدم. من آهسته گریه می کردم. ملاحظه صدای گریه من کارل را از خواب بیدار کرد، چشم گشود و مرا دید. کارل از مشاهده من در آن اتاق حیرت نمود و پرسید تو که هستی و اینجا چه می کنی؟ کارل وقتی این حرف را زد از جا تکان نخورد و هر سر را هم بلند نکرد. جوان زیبا آن چند کلمه را به زبان مصری ادا کرد، ولی من از لهجه‌اش فهمیدم که خارجی است. من سکوت کردم چون نمی توانستم بگویم که برای چه به آن اتاق آمدم. کارل دوباره پرسید که چه هستی و برای چه به این اتاق آمدی و چرا گریه می کنی؟ گفتم من برای این گریه می کنم که تو خیلی زیبا هستی و امروز که تو را در سیرک دیدم تصور نمی کردم که این چنین زیبا باشی. کارل نتوانست بفهمد که من چه می گویم و اظهار کرد من از طرز صحبت کردن تو حیرت می کنم. پرسیدم چرا صحبت کردن من باعث حیرت تو می شود؟ کارل گفت برای اینکه تو چنان صحبت می کنی که معلوم است از نوع اکثر زنها که در محله تفریح به سر می برند نمی باشی. گفتم آیا تصور می کنی که من از نوع زنهایی هستم که در محله تفریح به سر می برند؟ کارل گفت من وقتی تو را دیدم این تصور را کردم، چون اگر مثل آنها نبودی هنگام شب وارد اتاق مردی نمی شدی که او را نمی شناسی. گفتم کارل تو اشتباه کرده ای. من از نوع آن زنها نیستم. کارل جواب داد آری اشتباه کردم، زیرا تو بهتر از آنها حرف میزنی و از طرز تکلم تو پیداست که سواد داری، چون تا یک مصری سواد نداشته باشد نمیتواند اینطور صحبت کند. گفتم بلی من سواد دارم و میتوانم بخوانم و بنویسم، ولی اینک نوبت من است که از سوال تو اظهار حیرت کنم و بگویم تو چگونه متوجه شدی که من سواد دارم؟ مگر تو نیز سواد داری؟ کارل گفت بلی. گفتم آیا راست میگویی؟ جوان زیبا گفت برای چه باید دروغ بگویم؟ گفتم من تا امروز نشنیده بودم که یک راننده عرابه سواد داشته باشد، زیرا مردی که سواد دارد راننده عرابه نمی شود، بلکه داخل دیوان می گردد و اگر نتواند محصل مالیات شود بدون تردید از مصادر امور اسکندریه خواهد شد، یا اینکه مقسم المیاه می گردد و آب نیل را بین زارعین تقسیم می نماید. کارل گفت در مصر این طور است و کسانی که سواد دارند راننده عرابه نمی شوند، ولی در بعضی از کشورهای دیگر اینطور نیست و برخی از رانندگان عرابه سواد دارند.
از او پرسیدم آیا تو می توانی به زبان مصری بخوانی و بنویسی؟ کارل گفت بلی ای دختر و من قادرم که به زبان مصری بخوانم و بنویسم. گفتم ای کارل آیا می دانی که این گفته ای تو چقدر مرا خرسند کرده است؟ کارل سوال کرد برای چه از گفته ای من خرسند شدی؟ گفتم امروز وقتی من زیبایی و اندام رعنای تو را در سیرک دیدم حس کردم که چیزی مرا به سوی تو می کشاند. تا امروز من این کیفیت را در خود حس نکرده بودم و اتفاق نیفتاده بود که به سوی یک مرد بروم. لیکن امروز بعد از اینکه تو فاتح شدی من دریافتم که هر طور هست باید خود را به تو برسانم و از نزدیک تو را ببینم. اما یک چیز مرا قدری پژمرده می کرد و آن این بود که می دانستم تو با آن زیبایی و اندام دلپسند راننده عرابه هستی و چون سابقه ندارد در مصر یک شخص باسواد به مشاغلی از قبیلی که تو داری تن در دهد تصور می کردم تو هم مثل سایر رانندگان مردی بی سواد و بی اطلاع باشی. کارل گفت ای دختر از این قرار تو یک شاهزاده خانم هستی که مرا به چشم تحقیر می نگریستی. گفتم من شاهزاده خانم نیستم ولی با شاهزاده خانم ها بزرگ شدم و به همین جهت سلیقه و ذوق من شبیه به آنهاست و فکر می کردم که اگر از نزدیک تو را ببینم بعد از اینکه دهان به سخن گشودی ممکن است مایوس شوم و بفهمم که معرفت تو به اندازه زیباییت نیست. کارل گفت من از تو پرسیدم برای چه گریه می کردی و تو جواب درستی به من ندادی. گفتم وقتی وارد این اتاق شدم تو خواب بودی و برای اینکه تو را بهتر ببینم بر نور چراغ افزودم و تو را از نزدیک مشاهده کردم و دیدم که تو بسیار زیبا هستی و این موضوع مرا اندوهگین کرد چون پیش بینی کردم بعد از اینکه مرا ببینی متنفر خواهی شد. کارل گفت من از دیدن تو متنفر نشدم چون باسواد هستی و از آن گذشته بسیار دیده شده که بعضی از زنهای زشت دارای صدای گرم و دلنشین هستند و صدای تو مطلوب واقع می شود. من دوباره به گریه در آمدم و کارل پرسید چرا گریه می کنی؟ گفتم من زیبا نیستم ولی تصور نمی کردم که زشت باشم و تو به من می گویی که زشت هستی. کارل که تا آن موقع دراز کشیده بود برخاست و نشست و خندید و گفت ای دختر من نمیخواستم بگویم که تو زشت هستی بلکه منظورم این بود بگویم که خداوند گاهی زشتی زن را با صدای خوشاهنگی که به او میدهد جبران مینماید. ولی تو اسم مرا میدانی و من هنوز نام تو را نمیدانم و بگو که اسمت چیست. گفتم اسم من شرمیون است. کارل اظهار کرد که شرمیون از اسامی قدیم مصری است و امروز کمتر از این اسامی به گوش میرسد و مردم ترجیح میدهند که اسمهای یونانی و رومی را برای فرزندان خود بگذارند. گفتم پدر و مادر من از کسانی بودند که عقیده به اسامی قدیم مصر داشتند و از این رو این رام را به روی من گذاشتند. کارل گفت خب شرمیون اینک بگو که برای چه اینجا آمده ای و از من چه میخواهی؟ گفتم من از تو هیچ نمیخواهم و فقط میل دارم که تو را از نزدیک ببینم و انگشتانم را روی لبهای تو بگذارم. کارل گفت میدانم در مملکت شما وقتی یک نفر دیگری را دوست داشته باشد انگشتان روی لبهای او میگذارد. خب بیا و انگشتان را روی لبهای من بگذار. من با اینکه خیلی میل داشتم که انگشتانم رو روی لبهای کارل بگذارم میترسیدم که به اون نزدیک شوم. کارل گفت شرمیون آیا میترسی به من نزدیک شوی؟ گفتم آری. من از نزدیک شدن به تو بیم دارم و در عین حال میفهمم که باید به تو نزدیک شوم. پس با قدم‌های کوتاه به کارل که روی بستر نشسته بود نزدیک گردیدم و انگشتانم را دراز کردم و روی لب‌های او گذاشتم. و اینکه انگشتانم با لب‌های او تماس حاصل کرد بدنم گرم شد و یک نوع لذت بدون سابقه را در وجود خودم حس نمودم. من چندین بار به آهستگی انگشتان خود را روی لب‌های کارل کشیدم و گفتم آیا می‌دانی لب‌های تو چقدر نازک و لطیف است؟ کارل گفت نه من از این موضوع اطلاع ندارم. گفتم کارل تو از نژاد مصری نیستی چون نوع زیبایی تو غیر از نوع زیبایی مصری هاست و آیا می‌دانی که خدایان چقدر تو را نیکو منظر به وجود آوردند؟ کارل گفت از این مسئله نیز بی اطلاع هستم. پرسیدم آیا تو نمی‌دانی که زیبا هستی؟ کارل گفت تا امروز از این موضوع اطلاع حاصل نکردم. پرسیدم آیا تا امروز کسی به تو نگفته بود که در نیکویی از تمام جوانان برتر میباشی؟ کارل گفت نه. گفتم این یک واقعه عجیب است. کارل سوال کرد برای چه؟
گفتم برای اینکه زشتی ممکن است از نظر پنهان بماند، لیکن زیبایی را نمیتوان پنهان کرد و به نظر دیگران میرسد و کسانی که یک زن یا مرد زیبایی را ببینند به او میگویند که تو دارای حسن منظر هستی و او از این موضوع اطلاع حاصل میکند. کارل گفت آنچه تو میگویی برای من تازگی دارد. معلوم بود که کارل راست میگوید و من متوجه شدم که آن جوان به قدری ساده است که نمیتواند دروغ بگوید. تا آن شب کسی به او نگفته بود در حسن صورت و اندام از دیگران برتر است و او از این موضوع بی اطلاع مانده بود. گلهای کاخ سلطنتی مصر هم باید اینطور باشند و چون کسی به آنگاه نمیگوید که زیبا هستید از قشنگی خود بیخبر میمانند. پرسیدم کارل تو کجا بودی و چه میکردی که هیچ کس به تو نگفت که زیبا میباشی؟ جوان پاسخ داد من در چند کشور بودم و تحصیل و ورزش میکردم. گفتم کارل من میل دارم از تو بپرسم که پدرت کیست و در کجاست و مادرت آیا زنده میباشد یا نه؟ تو در کجا متولد شده ای و در کجا به دنیا آمده ای و در کجاها در مسابقات عرابه رانی شرکت کرده ای؟ کارل گفت شرمیون چرا میل داری که از این چیزها مطلع شوی؟ گفتم برای اینکه از دیدار تو خوشوقت شدم و انسان وقتی از دیدار کسی خوشوقت می‌گردد علاقه پیدا می‌کند که بداند او در کجا متولد شده و پدر مادرش که بوده. کارل گفت من در بیزانس متولد شدم. گفتم رخسار و رنگ پوست تو گواهی می‌دهد که یونانی هستی، زیرا بیزانس یکی از شهرهای یونان است. معحضا من تصور نمی‌نمایم که تو یونانی خالص باشی، برای اینکه موی سر و چشم‌ها و مژگان تو سیاه است و یونانیان اینطور سیاه‌مو نمی‌باشند و موهای آنان خرمایی است. دیگری که ابروی تو به شکل کمان میباشد و این ابرو از سکنه یونان نیست بلکه مانند ابروی مشرق زمین هاست و رومی ها نیز این نوع ابرو ندارند. و اگر تو در شهر بیزانس متولد شده ای چرا ابروی تو این چنین است؟ کارل گفت برای اینکه پدر من ایرانی بود. پرسیدم آیا پدرت از ایران به بیزانس مهاجرت کرد؟ کارل جواب داد بله. او از ایران به سوریه رفت و چندی در آن کشور زندگی نمود و در آنجا مادرم را که از اهالی سوریه بود به زوجیت گرفت. آنگاه چون متوجه شد که در بیزانس بهتر میتواند زندگی کند راه آن شهر را پیش گرفت و من در آنجا متولد شدم. گفتم آیا تو خواهر و برادری هم داری؟ کارل قدری مردد شد و بعد گفت نه من خواهر و برادر ندارم. گفتم از این قرار والدین تو فقط یک فرزند دارد و آن هم تو هستی. باز آن جوان مردد شد و آنگاه گفت آری آنها یک فرزند داشتند و آن من بودم. از جمله آنها یک فرزند داشتند فهمیدم که والدین آن جوان در قید حیات نیستند. معحضا برای اینکه بهتر بفهمم پرسیدم آیا والدین تو مردند؟ کارل گفت بلی هر دو مردند. گفتم از جوانی تو پیداست که پدر و مادرت وقتی که مردن هنوز جوان بودن. کارل گفت حدس تو صحیح می باشد و والدین من در موقع مرگ پیر نبودن. پرسیدم چه شد که مردن؟ کارل جواب داد که پدرم به مرض طاعون در بیزانس زندگی را بدرود گفت. وقتی طاعون آمد خانواده ما از بیزانس خارج شد و به طرف جنوب رفتیم و در منطقه کوهستانی که ارتباط با شهرها نداشت سکونت نمودیم و تصمیم گرفتیم در آنجا بمانیم تا اینکه بیماری طاعون از بین برود و آنگاه به بیزانس برگردیم. یک قسمت از سکنه بیزانس نیز همین کار را کردند و خانه‌های خود را در شهر رها نموده و عازم منطقه کوهستانی واقع در جنوب شدند. چون می‌دانستند که مرض طاعون از دریا می‌آید و بیزانس شهری میباشد که کنار دریاست، پدرم مدت 5 هفته در آنجا با ما بود. ولی گفت که برای کارهای خود باید به بیزانس برود. مادرم ممانعت کرد و گفت که رفتن به آنجا خطرناک است. ولی پدرم گفت من شنیدم که مرض در شهر کاهش یافته و وقتی بیماری طاعون کاهش یافت دلیل بر این میباشد که در شرف از بین رفتن است و تا من به بیزانس برسم بیماری از بین خواهد رفت. آنگاه پدرم به راه افتاد و رفت و ما دیگر او را ندیدیم و یک وقت به ما اطلاع دادند که پدرم در بیزانس از بیماری طاعون فوت کرده و جنازه‌اش را دفن نمودند. من نتوانستم پدرم را در موقع بیماری ببینم، ولی بعد از اینکه مرض تمام شد و به بیزانس مراجعت کردیم من قبر منسوب به او را دیدم.
در آن موقع آنقدر مردم از بیماری طاعون مرده بودند که قبرها با هم اشتباه میشد و بعضی از بازماندگان که هنگام مرگ خویشاوندان خود در بیزانس نبودند نمیتوانستند قبر آنها را پیدا کنند. قبری که به من و مادرم نشان دادند منسوب به پدرم بود و ما یقین نداشتیم که قبر پدرم باشد. مادرم گفت برای اینکه بدانیم که آیا پدرم در آن قبر مدفون است یا دیگری، آنقدر را میشکافیم و جنازه را میبینیم. ولی کسانی که عهدهدار امور قبرستان بودند ما را از این کار منع کردند. مادرم نزد شهردار بیزانس رفت و شکایت کرد و گفت میخواهد قبر شوهرش را نبش کند تا بداند که آیا جنازه‌ای که در آنجا قرار گرفته مربوط به اوست یا نه. شهردار به مادرم گفت که اگر قبر یک مرده را که به مرض طاعون فوت کرده نبش کند و جنازه‌اش را بیرون بیاورد، دوباره مرض طاعون بروز خواهد کرد. مادرم گفت من جنازه او را از قبر بیرون نمی آورم و فقط سر تابوت را باز می کنم که بدانم آیا شوهرم می باشد یا نه. شهردار گفت اگر در به تابوت مرده ای را که به مرض طاعون فوت کرده بگشایند، باز آن مرض شروع پیدا خواهد کرد و تو اگر در به تابوت شوهرت را باز کنی موجب مرگ هزارها نفر دیگر خواهی شد. وانگهی مرده‌ای که در آن قبر قرار گرفته یا شوهر تو هست یا نیست. اگر شوهر تو باشد که خاطرت آسوده است و اگر هم نباشد از تو برای یافتن قبر شوهرت کاری ساخته نیست، زیرا تو نمیتوانی قبر یکایک انباط را که از طاعون مردند بشکافی تا بدانی کدام یک از آنها شوهرت می باشد. مادرم بعد از شنیدن این حرف تسلیم شد و از نبش قبر صرف نظر کرد و سنگی روی آن مزار نهاد. پرسیدم مادرت چطور فوت کرد؟ جوان گفت بعد از اینکه ما از کوهپایه مراجعت کردیم و به بیزانس آمدیم، مادرم در دکان پدرم شروع به کار نمود. پرسیدم مگر پدرت دکان داشت؟ کار جواب داد بلی، در دکان خود ابریشم میفروخت. گفتم من اسم ابریشم را شنیده و نمونه آن را دیدم. کال گفت در بیزانس ابریشم یافت نمی شود و ما آن را از ایران می آوردند و ایران هم ابریشم را از چین وارد می نماید و پدرم که ایرانی بود ابریشم چین را از راه ایران به بیزانس می آورد و به بهای گزاف می فروخت. مادرم که زیر دست پدرم از تجارت ابریشم اطلاع پیدا کرده بود به وسیله کاروانیان با بازرگانان ایرانی مربوط شد و از ایران ابریشم وارد می کرد و می فروخت و به همین جهت بعد از مرگ پدرم در وضع زندگی ما تغییر محسوسی پیدا نشد. ولی یک مرتبه دگر بلایی وارد شهر بیزانس شد و این مرتبه آبله وارد گردید و عده‌ای از مردم و از جمله مادرم را به هلاکت رساند و اون وقت من تنها ماندم. خب دوستان تا اینجای داستان امیدوارم مورد رضایتتون واقع شده باشه و با لایک و سابسکرایب خودتون از ما حمایت کنید. متشکرم.